نمیخوام راجع به بابا مامانم حرف بزنم، مثلا از این ناراحت نیستم. من فکر میکنم خیلی حس عجیبیه ها، خیلی یعنی آدم یهو احساس تنهایی بهش تنهایی دست میده، نمیدونم یه حس عجیبی شاید به آدم دست میده که اصلا نمیتونه بهش فکر کنه حتی. که دیدم اصلا نه، حالش خیلی بده، یعنی مثلا بغض کرده، گریه میکنه، گفت به خدا من نمیدونم. پروردگارا صدایم را صدایت و کلامم را کلام خودت قرار بده. به نام خدای مهربون، خدایی که نویسنده داستان زندگی همه ماست. درود بر شما. من علیرضا محسنی هستم و اینجا اپیزود جدید برنامه نجاته. به نجات، برنامه خودتون، خیلی خوش آمدید. نجات، کاری از علیرضا محسنی. خدای بزرگ رو شاکرم که این فرصت رو به من داد تا یک روز دیگر رو ببینم و در این روز جدید یک برنامه نجات دیگر رو تقدیم شما عزیزان بکنم. امروز یه مهمون عزیز داریم که قرار سرگذشت زندگیش رو با هم دیگه بشنویم. درود بر شما، به برنامه خودتون نجات خیلی خوش آمدید و خیلی خوشحالم که میبینمتون. سلام، من هم خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. من مرجانم، 27 سالمه و برنامه شما رو از طریق یوتیوب دنبال میکنم همیشه و خیلی خوشحالم که اینجا. خیلی خوشحالم که برنامه نجات رو انتخاب کردی برای اینکه بیای صحبت بکنی. میدونم که یه داستان خیلی خاص داری و قراره برای ما تعریف بکنی. مربوط به چند سال پیش میشه این ماجرا؟ اگر بخوام خیلی دقیق و جزئی بگم که احتمالاً میشه از وقتی که من به دنیا اومدم. از وقتی که به دنیا اومدی؟ آره، از وقتی که به دنیا اومدم. نمیدونم، میگن دست سرنوشت، دست تقدیر به شکلی پیش رفته که من برسم به اینجا. خب بریم سراغ این که ببینیم تقدیر برای شما چه چیزی رو رقم زده و چه اتفاقاتی برای شما افتاده. از هر کجا که دوست دارید میتونید شروع بکنید به صحبت کردن و تعریف سرگذشت زندگیتون. بفرمایید. فکر میکنم یعنی اولش دوست دارم که از خانواده‌ای شروع بکنم که مثل خیلی از خانواده ها که الان هم درگیر این مسئله هستن نتونستن بچه دار بشن و شاید یه فرق اساسی که وقتی که همیشه صحبت از این میشه که یک خانواده‌ای بچه دار نمیشه، همیشه به این فکر میکنیم که مادر خانواده یا همون زن خانواده مشکل داره و نمیتونه که باردار بشه. ولی تو این خانواده‌ای که میخوام راجبش صحبت کنم، مرد خانواده امکان بچه دار شدن نداشته و معمولا وقتی مثلا، حالا نمیخوام واقعا جنسیتی نگاه کنم، ولی وقتی که زنها باردار نمیشن معمولا مردها مجددا ازدواج میکنن یا حالا هر چیزی، ولی اینجا فرق میکنه و زن خانواده سعی میکنه که اون رابطه رو حفظ بکنه به خاطر اینکه آقا نمیتونه بچه دار بشه و با اینکه خیلی تلاش میکنن، سالها تلاش میکنن که بچه دار بشن ولی خب جواب نمیگیرن و در نهایت تصمیم میگیرن که یک فرزندی رو به سرپرستی بگیرن. و خب شرایط این مسئله‌ای که داریم راجعش صحبت میکنیم برای حدود 30 سال پیشه و خب شرایط سخت بوده و اینا به واسطه یک شخصی تصمیم میگیرن که از یک خانواده‌ای که پدر خانواده معتاد بوده و زندان بوده و مادر خانواده هم باردار بوده. حالا من نمیدونم، ولی چیزی که بعضن شنیدم اینه که حتی ازدواج نکرده بودن و انگار که رابطه‌شون هم نامشروع بوده ولی تعداد بچه‌های زیادی داشتن و وقتی که باردار بوده و شوهرش هم خب زندان بوده و به هر حال نمیتونسته هزینه خانواده‌اش رو تامین بکنه و تصمیم میگیره که این بچه‌ای که باردار هست و توی شکمش هست رو بفروشه. اولش تصمیم میگیره که
به محض اینکه بچه به دنیا اومد بچه رو بفروشه، ولی بعدش حالا نمیدونم چه اتفاقاتی میفته که 3 ماهه هست اون نوزاد، اون رو میفروشه به همون خانواده‌ای که امکان بچه دار شدن نداشتن. من همون بچه‌ای هستم که فروخته شده. همطور که اول صحبتتونم گفتم، من مرجان اسمم. نمیدونم اگر تو اون خانواده بزرگ می شدم چه اسم دیگه داشتم، ولی الان اسمم مرجانه. البته خوشحالم از این اسم قشنگی دید مرجان خانم. ممنونم. زنده باشی. من وقتی که بچه تر بودم، مثلا 4-5 سالم بود، حالا خودم هم یادمه خیلی بچه شیطونی بودم، یعنی و اصلا نمیدونستم که چجوری انرژیمو میتونم تخلیه کنم. همش مدام دنبال همبازی بودم. مامانم خیلی وقتا سعی میکرد همراهیم کنه، ولی از یه جایی به بعد دیگه همش به مامانم میگفتم که شما چرا یه مثلا خواهر برادر بر من نمیارین که من همبازیم بشه، با هم دیگه بازی کنیم و اینا. بعد مامانم هیچ وقت یادم نمیره همیشه میگفت ببین بعضی وقتا خدا به بعضی از خانواده ها نظر میکنه، بهشون فقط یه دونه بچه میده. وقتی یه دونه بچه بهشون میده، این شکلیه که اون بچه دیگه پادشاهی میکنه. هر چیزی که بخواد میتونه بخره، هر لباسی دلش بخواد میتونه بپوشه، هر اسباب بازی که دلش بخواد میتونه داشته باشه. و مادرم برای این که بخواد مثلا منو همراهی کنه و من مدام این سال رو ازش نپرسم، با هم بازی میکرد. یعنی واقعا هر بعد از ظهر ما شروع کردیم 3-4 ساعت با هم چادر میزدیم، از یه سمت خونه تا یه سمت خونه درست میکردیم، با چادر با هم دیگه بازی میکردیم و سعی میکرد که منو سرگرم بکنه. و بعد این مدت هم حالا خالم اینا خیلی خونشون نزدیک شد به ما، اومدن تو کوچه پایینیمون و دختر خالم آرزو که 1 سال فقط ازم بزرگتر بود هم بازیم شد. من انقدر عاشق ورزش بودم، یعنی مخصوصا ورزش‌های رزمی، یعنی وقتی میشستم پای تلویزیون خیلی وقتا به جای برنامه کودک دوست داشتم بشینم مسابقات مثلا تکواندو و کاراته و کشتین که آدما مثلا با هم دیگه یه مبارزه‌ای میکنن. عاشق اینا بودم و همیشه نگاه میکردم. و آرزو هم یعنی از یه جایی به بعد طوری شده بود که من و آرزو کنار هم میشستیم، سرگرمیمون این بود که این مسابقات رو با هم دیگه نگاه بکنیم. و پدر مادرم تصمیم گرفتن، چون میگم هم بچه شیطونی بودم و مدام دلم میخواست شیطونی کنم. مثلا یادم قابلمه میگرفتم توش تیکای کاغذ رو مینداختم، تیکای کاغذ رو آتیش میزدم توی قابلمه، اصلا یه سری کارایی میکردم الان بهش فکر میکنم خندم میگیره. خلاصه من و آرزو با حالا تصمیم مادرم و مادر آرزو خالم ما رو فرستادن کلاس تکواندو. ما خونمون تو محله بهار شیراز بود و باشگاهی که حالا نزدیکش بود که من و آرزو میرفتیم کلاس پایین 7 تیر بود، کپکانیان، باشگاه کپکانیان. و هر روز حالا همون روزایی که با هم دیگه کلاس داشتیم، معمولا بعد از کلاس پیاده با هم تا خونه میرفتیم دیگه. مثلا یه حدود 20 دقیقه 25 دقیقه پیاده روی داشتیم دیگه. تو مسیر میرفتیم مثلا دم این آب میوه فروشی‌ها، به این بستنی دستگاهی‌ها میگفتیم بستنی لیسی میگرفتیم تا خونه، مسابقه میذاشتیم با هم دیگه، میرفتیم تا خونه و بستنی لیسی میخوردیم و مسخره بازی در میآوردیم و به هر حال بچگی میکردیم. و خیلی یعنی آرزو از یه جایی به بعد واقعا شبیه خواهرم بود. هم بازیم بود، هم با هم دیگه مثلا درس میخوندیم و اینها. یادمه که 12 سالم بود فکر میکنم، تابستون بود و ما دقیقاً توی تیر ماه بود اگه اشتباه نکنم، داشتیم از کلاس تکواندو برمیگشتیم. اصلا اون روز از وقتی که رفتیم کلاس تا کلاس تموم شده و هم موقعی که اومدیم بیرون، اصلا آرزو حالش خوب نبود. یعنی هرچی بهش میگفتم که مثلا چرا انرژی نداری، چرا این شکلی، چرا ناراحتی، مثلا تفره میرفت یا هیچی نمیگفت، میگفت حال حوصله ندارم، سرم درد میکنه، این شکلی. و من دیگه داشتم کلافه میشدم از بس که هرچی ازش میپرسیدم هیچی بهم نمیگفت. یعنی
دیگه اصلا یه جایی استرس گرفتم. ولی خب حالا آرزو کلا شخصیتش اینجوری بود که دختر احساساتی بود، مثلا خیلی زود به زود از همه چیز ناراحت میشد یا مثلا استرس میگرفت و اینا. من گفتم شاید کسی حرفی زده بهش یا کسی اذیتش کرده، ولی عجیب بود چون آرزو همه چی رو به من میگفت. یعنی واقعا از اینا بودیم که می اومدیم اتفاقات روزمره‌مون رو برای همدیگه تعریف میکردیم. حتی وقتایی که مثلا نمیرفتیم خونه همدیگه با تلفن ثابت مثلا زنگ میزدیم، نیم ساعت یه ساعت همینطوری با همدیگه صحبت میکردیم، از اتفاقات روزمون میگفتیم. و برام خیلی کلا ناراحت کننده بود که چیه که انقدر ناراحتش کرده، حالشو بد کرده و نمیگه به من. خلاصه اومدیم از کلاس بیرون، رفتیم سمت بستنی فروشی. بهش گفتم بستنی لیسی بگیریم امروز. گفت من نمیخورم. بعد اصلا گفت من بستنی نمیخورم، یا مثلا انگار که واقعا یه لحظه کپ کردم، اینجوری شدم که روزایی که منم دلم نمیخواد بستنی بخورن تو انقدر اصرار میکنی، یعنی عاشق بستنیه، انقدر اصرار میکنی که ما باید بستنی بخوریم. و اونجا فهمیدم که یک اتفاقی افتاده. البته حالا یه مسئله‌ای هم بود، این بود که خب شوهر خالم با خالم، یعنی بابا مامان آرزو، یه سری اختلافات با هم داشتن که بعضی وقتا مثلا خالم حالا تهدید میکردن، خالم تهدید میکرد شوهر خالمو که طلاق میگیره و اینها، و آرزو همه اینا رو به هم میگفت. و من فکر کردم که، یعنی فکرم رفت اون سمت، فکر کردم که خب دوباره داستان دعوای پدر و مادرشه و من سعی کردم که اصلا آرومش کنم. بهش گفتم آرزو به هر حال دعوا ممکنه پیش بیاد، حالا یه سری اختلافات هست، حالا تو همون زبون بچگی و اینها سعی می‌کردم که آرومش کنم. اصلا بهش گفتم که میخوای امشب بیای خونه ما، من به مامانت بگم که مثلا خونه نباشی، حالا عوض شه. که دقیقا یادمه دیگه همطور داشتیم راه میرفتیم و رسیده بودیم به دم سر خیابون خونه خودمون و حالا خونه آرزو اینا یه فرش فروشی داشت. یهو نشست روی پله این فرش فروشیه، گفتش که چی میگی تو؟ اصلا نمیخوام راجع به بابا مامانم حرف بزنم، مثلا از این ناراحت نیستم. که من دوباره سعی کردم ازش هی بپرسم که خب آرزو اوکی، اگه این نیست چیه؟ مشکل چیه الان؟ چرا انقدر ناراحتی؟ کسی مثلا به تو مدرسه چیزی گفته؟ گفتش که ما دیشب خونه مونس اینا بودیم. مونس میشه دختر خاله مادر من و ما حالا با اونا خیلی رفت آمد نداشتیم با دختر خاله مادرم، ولی آرزو اینا به واسطه این که شوهر خالم با شوهر خاله مادرم حالا خودشون هم یه نسبتی داشتن، با هم رفت آمد خانوادگی داشتن و معمولا میرفتن پیش هم. من گفتم خب شاید مثلا مونس همسن ما بود، گفتم شاید مونس حرفی بهش زده یا مثلا مادر مونس یا هر چیزی. گفتم که خب وقتی گفت ما خونه مونس اینا بودیم، به این فکر کردم که خب یک اتفاقی اونجا افتاده که اینجوری داستانو برام شروع کرد که مونس به هم گفته که تو میدونی، از آرزو سوال پرسیده که تو میدونی و آرزو گفته مثلا من چیو میدونم و برگشت به من گفت که مونس گفته که مرجان دختر خاله تو میدونستی که دختر خانواده خودش نیست. و من وقتی که اول این جمله رو شنیدم از سمت آرزو، ریاکشنی که داشتم این بود که خب فکر کردم واقعا داره شوخی میکنه. یعنی انقدر برام دور از ذهن بود، انقدر برام دور از انتظار بود که حتی به این شک کردم که با اینکه اسم گفت مرجان دختر خالت، حتی به این شک کردم که منو میگه. یعنی یه لحظه زدم روی شونه آرزو، گفتم که مسخره بازیاتو جمع کن. که دیدم اصلا نه، حالش خیلی بده. یعنی مثلا بغض کرده، گریه میکنه، گفت به خدا من نمیدونم. صحیح میگفت به خدا من نمیدونم مرجان، مونس به هم اینطوری گفته. بعد آرزو به هم گفتش که ببین مرجان، من وقتی این جمله رو شنیدم رفتم شب به مامانم و بابام اینو گفتم
و وقتی با مامان با اون صحبت کردم، اونا بهم گفتن این درسته، این حقیقت داره، ولی قسمم دادن که به تو نگم، ولی تو مثل خواهر من میمونی، من نمیتونم بهت نگم. و همطوری که همه این جمله ها رو میگفت اشک میریخت و واقعا من فقط اینطوری بودم که اصلا شوکه شده بودم، یعنی هیچ چیزی نمیفهمیدم، فقط به این فکر میکردم که یعنی میخواستم هضم کنم چیزایی که داره میگه رو، که اصلا یادمه که از همون لحظه یه چند دقیقه اونجا وایستادم بدون که هیچ حرفی بزنم و بعد بدو رفتم سمت خونم. یعنی فقط میخواستم برم تو خونه، برم مثلا به مامانم و بابام بگم که چی میگن اینا و اونا، یعنی فقط میخواستم اینو بشنوم که همه بگن که نه این درست نیست، این حقیقت نداره، مثلا اینا همه دروغه. که وقتی داشتم میرفتم خونه، آرزو که خیلی استرس گرفته بود از اینکه اینو به من گفته و هی پشت سرم میومد داد میزد که منو قسم دادن اگه بگی فلان میشه، برای من بد میشه، مامانم قسمم داده، مامانم باهام دعوا میکنه، اینا که من اصلا یعنی فقط اینجوری بودم که آرزو اگه میخواستی چرا گفتی؟ که اونم هی میگفتش که خب تو شبیه خواهرمی، من خیلی ناراحت شدم و اینها. که من به آرزو گفتم من دیگه نمیخوام اصلا الان کسی رو ببینم، تو برو خونه، منم میخوام برم خونه، فقط میخوام برم خونه با مامانم حرف بزنم. که وقتی رسیدم کوچه خونه آرزو، اینا پایین کوچه ما بود، آرزو رفت توی کوچهشون و من بدون اینکه حالت خداحافظی کنم و اینا رفتم سمت خونه خودمون، رفتم توی کوچه‌مون و یه تیر چراغ برقی داشت کنار خونمون. من یه نیم ساعت نشستم پشت این تیر چراغ برق، با دیوار یه فاصله خیلی کمی داشت و زار فقط گریه می‌کردم و دو دل بودم که اصلا برم بالا به مامانم بگم، برم چی بگم به مامانم، بگم مثلا من بچه شما نیستم. همش تو ذهنم این چیزا میگذشت که گفتم اون لحظه به این فکر کردم که اگه الان برم بگم که آرزو بهم چنین چیزی گفته، شاید اونا برم با هم دیگه مثلا صحبت کنن و بخوان همشون به من دروغ بگن، یعنی به همه چیز شک کرده بودم. بعدش تصمیم گرفتم که یعنی دیگه نمیگم که تو اون حال واقعا نمیدونستم دارم چی کار میکنم و خب خیلی بچه هم بودم، 12 سالم بود. رفتم بالا و گفتم که همین که در مامانم باز کرد، همین که رسیدم توی خونه برگشتم به مامانم گفتم چرا به من دروغ گفتین؟ من اگه بچه شما نبودم چرا به من زودتر نگفتین؟ که قشنگ یادم بابام روی زمین نشسته بود، همیشه مثلا پاهاش درد میگرفت، پاهاشو با یه روغنی ماساژ میداد، اصلا روغنه از دستش ریخت. و مامانم میدونید اون لحظه هم مامانم هم بابام به هم گفتن که اینا همه دروغه، اصلا کی اینا رو بهت گفته؟ ولی از اون حالتی که پیدا کردن، یعنی مامانم قشنگ سرخ شده بود، مثلا هی بابامو نگاه میکرد، هی مثلا اصلا با من چشم تو چشم نمیشد، انگار هی مثلا بابامو نگاه میکرد، من اونجا وایساده بودم و اصلا همونجا فهمیدم که همه این حرفایی که دارن میگن دروغه، این که به تو دروغ گفتن، کی اصلا این چیزا رو گفته، و فهمیدم که اونجا گذشته رو مرور کردم، اینکه چرا مثلا من هیچ خواهر برادری نداشتم هیچ وقت، یا مثلا چرا پدر مادرم به نسبت مثلا پدر مادر بچه هم سن و سال خودم پیرتر بودن. بعد همون شب پدر مادرم و حالا با هم صحبت کردن و بهم گفتن که یعنی از اون ریاکشن اولیه که گفتن دروغ گفتن فاصله گرفتن، چون من خیلی حالم بد شد و بهشون مدام گریه میکردم، گفتم همین الانم داریم بهم دروغ میگین. و همون شب بهم گفتن که من پدر و مادر واقعیم توی یک تصادف مردن، فوت شدن و من هیچ خواهر و برادری نداشتم، هیچ کس و کاری نداشتم
بهزیستی بودم و اونا مجبور که نه، در اصل چون خودشون بچه دار نمی شدن تصمیم گرفتن یه بچه رو به سرپرستی بگیرن، رفتن بهزیستی و از من خوششون اومده و خواستن که منو به سرپرستی بگیرن، که مامانم واقعا حالش بد بود و حدود فکر میکنم 2 ماه ما هر هفته 2 جلسه میرفتیم پیش روانشناس و خب روانشناسم خیلی بهم کمک کرد از این منظر که تونستم بپذیرم که خب پدر مادر آدم صرفا همونایی نیستن که آدمو به دنیا میارن یا تو یک نسبت خونی باشون داری، اونایی هن که بزرگت میکنن، بهت اهمیت میدن، کمکت میکنن. و تو همیشه این حس رو داشتی که واقعا احساس نمی‌کردی شاید 1% چنین چیزی در کار باشه تو زندگیت؟ یعنی هیچ کم و کاستی نداشتی تو زندگیت، چه لحاظ مالی چه عاطفی؟ هیچی واقعا. یعنی دقیقاً عین یه پدر مادر واقعی بالا سرت بود. بله واقعا مثل یه پدر مادر واقعی به محبت میکردن، به خاطر همین خیلی شوکه شده بودم. و فکر می‌کنم خیلی حس عجیبیه ها، خیلی. یعنی آدم یهو احساس تنهایی بهش دست میده، نمیدونم یه حس عجیبی شاید به آدم دست میده که اصلا نمیتونه بهش فکر کنه حتی. حسش این شکلیه که احساس میکنی خیلی جدا افتادی از آدم ها، یعنی همون حس تنهایی، احساس میکنی که چرا من انقدر فرق دارم با آدمای دیگه. یا مثلا مرجان یه چیزی هم که ممکن اتفاق بیفته اینه که بگی که نکنه مثلا محبتی که در حق من کردن از سر دلسوزی بوده یا فقط خواستن یه کاری بکنن، نکنه یه جاهایی خواستن بر من یه چیزی بخرن، ته دلشون میگفتن این که بچه ما نیست بابا چرا انقدر براش خرج کنیم. یه سری همچین حسایی سراغ آدم نمیاد؟ چرا؟ اولش که واقعا چند ماه اولی که این مسئله رو متوجه شده بودم همه اینا توی ذهنم میگذشت، اینکه خب اینا پدر مادر من نبودن، پدر مادر اصلی من نیستن، منو به دنیا نیاوردن، با من نسبت خونی ندارن، شاید همه کارشون از سر دلسوزیه، شاید ناچارن که به من محبت کنن. ولی واقعا اون زمانی که گذشت و اون جلساتی که داشتم و اون محبتی که بعد از این ماجرا پدر مادرم به من داشتن و میدیدم که چقدر حالشون بده، یعنی چقدر ناراحتن از این که من این مسئله رو فهمیدم، چون اونا حالا شاید هم میخواستن بعدها که من بزرگتر شدم اینو به من بگم، ولی نمیخواستن به هیچ وجه مثلا من آسیب ببینم. پس اونقدر تو رو دوست داشتن که احتمالاً همه این احساسات فقط زایده تخیلت بوده، یعنی اونا تو رو عین بچه خودشون دوست داشتن. دقیقاً. واقعاً من هم همیشه عین هیچ وقت بعد از یه جایی دیگه هیچ وقت نتونستم اصلا به پدر و مادر واقعی فکر کنم، یعنی وقتی صحبت از مامان و بابا میشه فقط اونا توی ذهنم میان، یعنی اونا که فقط توی ذهن من به عنوان پدر و مادر اصلیم شکل گرفتن، اونایی که واقعا منو انقدر به من محبت کردن و انقدر حواسشون به من بود که تا آخر عمرم مدیونشونم. و اون ارتباط حسی و عاطفی که شکل میگیره، اون وابستگی ها دیگه فکر کنم از یه جایی به بعد اون که صرفا تو یک نفر رو به دنیا آوردی ملاک نیست. دقیقاً. این که تو تمام لحظات اون خوشی و ناخوشی کنارش بودی، اون بزرگ شدنش رو دیدی و همه اینها یه پیوند عاطفی ایجاد میکنه که این وابستگی ها و تعلقات مثلا این شکلی که حتما من باید 9 ماه تو شکمش نگه می‌داشتم رو اینها رو یه جوری از بین میبره واقعا. یعنی الان که بهش فکر میکنم و حتی ولی تو اون سن نه، تو 12 سالگی این اتفاق برام نیفتاد، یعنی یک دوره شکستی بود توی زندگیم که حتی روی درسم و همه چیزم، حتی روی تکواندو که انقدر خوب دنبالش میکردم و بهش علاقه داشتم تاثیر گذاشت، اما به هر حال گذشت و من پذیرفته بودم، چون پدر مادر اصلی مرده بودن و خب خیلی وقتا بهشون فکر میکردم که چه شکلی بودن، کی بودن، من شبیه مثلا کدومشونم، همیشه به این چیزا فکر میکردم، مثلا آیا فامیلی دارم مثل خاله یا دایی یا عمو عمه‌ای دارم، ولی از یه جایی به بعد پذیرفتم و سعی کردم از این دوره بگذرم تا اینکه من 18 سالم شد. توی سن 18 سالگی پدرم به علت بیماری قلبی فوت شد. آخه
خدا رحمتشون کنه. ممنونم. و واقعا فکر میکنم که خیلی از آدم ها مثلا پدر و مادرشون رو از دست دادن و قطعا این حس رو درک میکنن که آدم خیلی بیشتر احساس تنهایی میکنه وقتی یکی از اعضای نزدیک خانواده‌شو از دست میده. و اونجا من فهمیدم که من چقدر پدرم رو دوست داشتم و اصلا هیچ وقت به این فکر نکردم که این آدم پدر واقعی من نیست. هیچ وقت. یعنی اون لحظه ای که رفت فهمیدم که چقدر حس واقعی نسبت به پدرم داشتم و مطمئن شدم که اون هم همین حس واقعی رو نسبت به من داشته در تمام اون سالها که ازم مراقبت کرده و منو بزرگ کرده. فکر میکنم 6-7 ماه گذشته بود از فوت پدرم و مادرم هم خب دوره افسردگی بدی رو طی می‌کرد. به هر حال بعد از چند سال زندگی پدرم دیگه و یهویی هم پدرم به علت حالا سکته قلبی رفت. من خیلی اتفاقی 6 ماه بعد توی قاف صندوق خونمون وقتی دنبال شناسنامه‌ام میگشتم برای ثبت نام دانشگاه متوجه یک کاغذی شدم که اونجا بود و شبیه یک نامه بود توی یه پاکتی و خب اثر کنجکاوی من اون پاکت رو برداشتم، اون نامه رو باز کردم و شروع کردم به خوندن. فهمیدم که دستخط پدرمه و دیگه اونجا بود که واقعا فکر میکنم که بعد از خوندن اون نامه فکر میکنم واقعا دنیا روی سرم خراب شد. پدرم تو نامه انگار شبیه یک وصیت بود. یعنی اولین جمله نامه هیچ وقت یادم نمیره، نوشته بود که بعد از مرگ من و زینت مادرم به مرجان واقعیت رو بگید که من مدیونش نباشم و منو ببخشه، من و مادرش رو ببخشه. و من اونجا فهمیدم که همه اون قصه که پدر و مادرت مردن، تصادف کردن، تو رو از بهزیستی گرفتیم، همه اینا یک دروغ بوده. یعنی من اونجا فهمیدم که پدر و مادری که منو به دنیا آوردن در اصل مادرم منو فروخته. اونجا بود که اصلا دیگه میگم واقعا دنیا رو سرم خراب شد، چون به این فکر کردم که کاش منو سر راه گذاشته بودن ولی منو مثلا حداقل بابت اینکه تو یک آدمی رو بچه خودتو میخوای بدی حداقل اینه که پولی نگیری در بابتش. یعنی به لحاظ انسانی حس خوشایندی به آدم نمیده، اصلا وحشتناک. یعنی حس میکردی شاید من مثلا یه چیزی بودم که فروخته شدم، انگار من یک کالایی بودم که قراره که با من به وسیله من یک نیازی رفت بشه. یه نیازی رفت بشه. اصلا نمیدونم مبلغش چقدر بوده ولی همونجا بود که دیگه تنهایی اون حس، نه اینکه دیگه از سمت پدر و مادرم اینو حس کنم، از سمت این احساس میکردم که چرا من باید این شکلی باشم، چرا باید زندگی من این شکلی باشه. من یک بار این مسئله رو فهمیدم و تمام تلاشمو کردم تو اون سن که پشت سر بذارمش، ولی الان چرا باید این مسئله رو یه بار دیگه بفهمم و به طرز وحشتناکی تری باش مواجه بشم. دیگه فقط رفتم سراغ مادرم و هیچی هم نگفتم، نامه رو گذاشتم کنارش و رفتم از خونه بیرون که مادرم بنده خدا حالا تو اون شرایط سختی هم که خودش بود بعد فوت بابام مدام فقط به تلفنم زنگ میزد و من اصلا حال درستی نداشتم. قشنگ یادمه که تنها کاری که کردم این بود که رفتم پیش آرزو، چون هنوز هم تا اون موقع دوست صمیمیم بود آرزو و یه چند ساعت واقعا بدون توقف گریه میکردم و حالم خوب نبود. و
دیگه یک خواسته داشتم، فقط یک خواسته از مادرم داشتم که بذاره که من اون خانواده خودم رو پیدا کنم. چون میخواستم، یک سوالی توی ذهنم ایجاد شده بود که برم از اون آدم، از مادری که منو به دنیا آورده، حالا نمیدونم واقعا اسم مادر میشه روش گذاشت یا نه، اون زنی که منو به دنیا آورده، برم ازش بپرسم که خب چرا این کارو کردی؟ مگه چقدر پول بود که ارزش اینو داشت که تو بچه خودتو که 9 ماه مثلا توی شکمت بوده بفروشی به یک آدمای دیگه که حتی نمیشناسیشون، نمیدونی که اصلا چه بلایی ممکنه سر بچه خودت بیاد. بعد از صحبتی که حالا با مادرم زینت داشتم و انقدر قسمش دادم که به هم گفت که از طریق چه واسطه‌ای من رو خریدن، از طریق پسرعموی پدرم بود، که من فردا شب، همون شب قبلش که فهمیدم، فردا شبش رفتم خونه پسرعموی پدرم که اصلا خودش توی بستر بیماری بود و وضع خوبی نداشت، پاهاش رو به خاطر بیماری دیابت هم قطع کرده بودن. و وقتی منو دید که انقدر مثلا آشفتم و حالم خوب نیست، فهمید که اصلا من برای چی اومدم اونجا. رفتم داخل و شروع کردم به گریه کردن و گفتم که پدرم وصیت کرده که من بفهمم این مسئله رو و گفت پدرت آیا وصیت کرده که تو بری دنبال خانوادت؟ گفتم پدرم وقتی اینو گفته یعنی همه چی رو به عهده خودم گذاشتم، من باید الان انتخاب کنم. من دیگه اون بچه 12 ساله نیستم، 18 سالمه و میتونم انتخاب کنم که آیا برم ببینمشون، اصلا ببینم که از چه خانواده‌ای اومدم، کی بودن، کجا بودن، چه شکلی هن. حتی اصلا واقعا فقط سوالم این بود که مادر و پدر اصلی من چه شکلی هن، من شبیه کدومشونم. بعد با پدرم که صحبت کردم تونستم قانعش کنم، چون بهش گفتم که من اگه نرم این آدما رو نبینم و توی درون خودم یه چیزی هست که میخوام آرومش کنم، یه سوالی هست که فقط میخوام برم اون مادرم، اصلا حالا میگم واقعا نمیدونم اسم مادر نمیشه روش گذاشت، اون زن رو ببینم که من رو به دنیا آورده و فقط یه سوالی ازش بپرسم که چرا این کارو کردی؟ اگر شرایطش رو نداشتی چرا منو به دنیا آوردی؟ که اون بنده خدا به هر حال راضی شد و حالا یه تماس‌هایی گرفت و وقتی که تونست آدرسشون رو پیدا کنه من رو تنها هم نفرستاد، من رو با همسر خودش و پسرش که روستایی تو شهر کاشان بود و ما فردا صبحش دقیقاً حرکت کردیم و رفتیم اون سمت. در تمام طول مسیر همه سعی می‌کردن که حواسشون به من باشه که حالا احساس مثلا ناراحتی نکنم و احساس تنهایی نکنم، ولی من فقط یه چیزی توی ذهنم میگذشت، این که وقتی اون آدم رو دیدم، آیا اون آدم من رو که بچه خودش بودم در نگاه اول وقتی وارد بشم ببینمش، آیا منو میشناسه به عنوان بچه خودش؟ آیا میفهمه که من بچه خودشم؟ اصلا یادشه که بچه‌ای داشته که 30 سال، 27 سال پیش، 28 سال پیش اون رو فروخته؟ فقط این صحنه ها رو توی تخیل خودم هی بازسازی میکردم. بالاخره بعد چند ساعت که رسیدیم به جلوی در خونهشون و یه دختر خانومی در رو باز کرد، تقریبا همسن و سال خودم، که هیچ وقت فرصت نشد حتی بپرسم که این دختر کیه، خواهرمه یا حالا یک شخص دیگه. یعنی اونا حتی نمیدونستن که ما داریم میریم اونجا. ما به عنوان یک مهمان وارد شدیم. من رفتم داخل و دیدم که یه زنی، یه خونه خیلی ساده‌ای که یه تختی کنار یه پنجره بود و یه زنی با به یک شکل خیلی ناراحت کننده‌ای روی اون تخت خوابیده بود و حتی فکر میکنم نمیتونست که گردنشو حرکت بده که مثلا به این سمتی که ما وارد شدیم نگاه کنه، چون نگاهش رو به سقف بود، رو به بالا بود و
یه ماسکی روی صورتش بود که مشخص بود داره با دستگاه نفس میکشه، یه ویلچری، قشنگ همه جزئیات رو یادم مونده، یه ویلچری کنار تخت بود که مشخص بود که حتی ممکنه نتونه حرکت بکنه. و به این فکر کردم که آیا این زن همون زنیه که من رو به دنیا آورده، که همسر پسرموی پدرم اشاره کرد با سر بهم، هیچی نگو، فقط اینجوری اشاره کرد که همین خانومه. که من فقط چند دقیقه نگاهش کردم و وقتی نگاهش میکردم دلم برای اون شرایطی که الان اونجا بود سوخت، یعنی اون وضعیت خونه، اون وضعیتی که خودش داشت و هیچی نتونستم بگم و فقط خواستم برم، یعنی رفتم کنار تخت که نگاهش کنم، یعنی چون اون انگار نمیتونست گردنش رو تکون بده و من رفتم نگاهش کنم که ببینم آیا حس آشنایی به من داره یا مثلا وقتی منو میبینه ریاکشنی داره به صورت من، که نه. یعنی وقتی رفتم بالا سرش اونجا تازه دیدم که نه من حسی به این آدم دارم، به این زن دارم، یعنی برایم یک آدم غریبه است کاملا و نه اون هیچ نوع ریاکشنی به صورت من به من داره. انگار حالا نمیدونم به خاطر شرایط بیماریش بود یا هر چیزی، من رو کاملا غریبه میدونست و من هم همین حسو بهش داشتم. اونجا فقط بعد چند دقیقه که نگاهش کردم و هیچ حرفی بینمون رد و بدل نشد، رفتم بیرون، سریع رفتم بیرون و همسر پدرم اومد دنبالم بیرون، گفت چی شد؟ حالت بد شد؟ گفتم نه، من نمیخوام اینجا بمونم، بریم، اصلا کاری ندارم دیگه، بریم فقط. و تو تمام مدتی که ما داشتیم توی ماشین برمیگشتیم هیچ حرفی با هم نمیزد، یعنی خودم هم سکوت کرده بودم و فقط به این فکر میکردم که یک حس تنفری نسبت به اون آدم داشتم و وقتی که دیدمش تو اون شرایط دیگه اون حس تنفره هم رفت و فقط اینطوری بودم که اصلا دیگه برام فرقی نمی کرد، یعنی برام مهم نبود که اون آدمه، حتی به این فکر نکردم یا نپرسیدم که اون مرد کجاست، اون مردی که من در اثر اون رابطه به وجود آوردم اون کجاست، چرا زنه اینجاست، اون دختر کی بود. از همه اینا گذشتم و برام تموم شد همونجا. یعنی من در سن 18 سالگی این مسئله رو پشت سر گذاشتم. فقط به خاطر این بود که به این نتیجه رسیدم که اصلا چه اهمیتی داره وقتی اون آدم حتی منو یادش نیست که یک بچه‌ای داشته فروخته، به این فکر نکرده که من یک دختری رو میفروشم، ممکنه 1000 تا بلا سرش بیاد، ممکنه بهش تجاوز بشه، ممکنه هزاران اتفاق براش بیفته. وقتی انقدر براش اهمیت نداره و نداشته و الان هم توی این وضعیت ناراحت کننده، البته نه برای من، نمیگم که دلم خنک شد، ولی هیچ حسی نداشتم. یعنی اولش فقط به یه شکلی ناراحت شدم که اون وضعیت خونه رو دیدم، اون سردی خونه رو دیدم، ولی بعدش حتی دیگه هیچ احساسی نداشتم به هیچ چیزی و دیگه حتی دلم هم براش نمیسوخت و تنفری هم نسبت به اون آدم نداشتم. اون آدم برای من دیگه کاملا غریبه شد. الانم این مسئله برای من حدود 9-10 سال گذشته از اون ماجرا و پذیرفتم که خب به هر حال هر آدمی ممکنه توی زندگیش یک سرنوشتی داشته باشه، یک تقدیری داشته باشه و من هم هیچ دخالتی در این نداشتم. یعنی از وقتی که به دنیا اومدم این اتفاقات افتاده، ولی خدا رو شاکرم که توی اون خانواده بزرگ شدم، خانواده‌ای که پدر و مادرم واقعا در حق من بهترین ها رو برای من انجام دادن و منو طوری بزرگ کردن که من تونستم اون روز
اون شکلی بگذرم از اون آدم و من فکر میکنم نتیجه تربیت اون پدر و مادره که من تونستم اون روز به آرومی بگذرم از اون شرایط سختی که داشتم. فقط روی صحبت هم با آدم هاییه که بدون فکر و خیلی ناراحت کننده کارهایی انجام میدن که منجر میشه که آدم‌هایی، بچه‌هایی توی زندگیشون به یک خلایی برسن یا به شرایطی مثل شرایط من یا حتی خدای نکرده شرایطی که بچه‌ها ممکنه فروخته بشن و دست آدم‌های اهلی نیفتن. همین. خیلی متشکرم. 2 سوال از شما میخوام بپرسم خیلی کوتاه اگر ممکنه پاسخ بدید. این داستانی که شما تعریف کردید، سرگذشت زندگیتون، اتفاقاتی که براتون افتاده، یک درس خیلی بزرگ برای شما داشته. یعنی این سرگذشت شما، این اتفاقات یه درس برای شما داشته. این درس چیه؟ و بزرگترین دردی که توی همه این سالها تحمل کردی بعد از فهمیدن این ماجرا داشتی چی بوده و چطور باهاش کنار آمدی؟ یک درس و یک دردی که چطور باهاش کنار آمدی. من اول از درده میگم چون میخوام بعدش رو خوب تموم کنم. درده برای من این بود که به اون لحظه دیگه به خودم فکر نکردم، به همه بچه‌های فکر کردم که شبیه منن، به این فکر کردم که آیا همه بچه‌ها میتونن بگذرن از این شرایط، از اینکه بفهمن که پدر و مادر واقعی خودشون اونها رو فروختن، بابتشون پول گرفتن یا سر راهشون گذاشتن، ممکنه نتیجه یک رابطه اصلا نامشروع باشن و این شرایطی که براشون پیش اومده به هر حال فهمیدن این مسائل واسه آدم‌ها خیلی سنگین و دردناکه و خیلی ناراحت کننده است که آدمی، بچه‌ای متوجه این شرایط بشه و این بزرگترین دردی بود که من متحمل شدم و فکر میکنم که بزرگترین درسی که گرفتم این بود که بگذرم، گذشت کنم. اگر من میخواستم ادامه بدم و تنفرم رو ادامه بدم، فکر میکنم اولین نفری که اذیت میشد و آزار میدید خودم بود اگر از اون آدم ها نمیگذشتم. ولی همیشه خدا رو شکر کردم که اون خانواده سر راهم قرار گرفت. خیلی سپاسگزارم. همه گفتنی ها رو گفتی؟ بله. خیلی ازت ممنونم. زنده باشی. که این تریبون رو در اختیار ما میذارید که ما بتونیم از زندگیمون بگیم. من خیلی دو دل بودم که بیام بگم یا نه، ولی احساس کردم که باید صحبت کنم و شاید فقط یک نفر، یک آدم با حرفهای من جور دیگه ای زندگی کنه. خیلی ممنونم. بله دقیقا همینطوره. شنیدن سرگذشتت و داستان زندگیت میتونه برای خیلی ها الهام بخش باشه، به خیلی ها یاد بده، یا حتما ما نباید تجربه مشترکی داشته باشیم که از یک داستان یک درسی بگیریم. بعضی وقتا میبینید ما یه اشتراکاتی داریم در زندگی با یک فردی و یه کلمه، یه جمله، یه حرف اون آدم میتونه تلنگری برای ما باشه. این گذشتن، این کنار آمدن با یه سری از چیزهایی که دست ما نبوده در زندگی فکر میکنم خیلی مهم باشه. چون من همیشه میگم یه وقتی ما تو زندگی در یک موقعیت‌های قرار میگیریم که خودمون اون موقعیت رو برای خودمون ایجاد نکردیم. روزگار، زندگی و آدم‌ها اون شرایط رو برای ما مهیا کردن و حالا ما دو راه داریم: یا غرق در چرایی‌ها بشیم که چرا این اتفاق افتاده، چرا اینجوری شده، چرا من بدبختم، چرا این اتفاقات به این شکل سراغ من آمده. دو اینکه یک چاره اندیشی بکنیم برای گذر از اون مشکل، برای گذر از اون دغدغه و چالشی که داریم و اون حالت استحصالی که، اون حالت درماندگی که شاید به ما دست میده. در صورت اون چه که شما گفتید خیلی مهم بود و خیلی درست بود که باید یه جاهایی بگذریم، یه جاهایی فراموش کنیم اینکه چگونه آمدیم، چه شرایطی رو پشت سر گذاشتیم. باید ببینیم از اینجا به بعد چطور میتونیم بهتر و درست‌تر زندگی بکنیم. شاید در گفتن خیلی راحت باشه این مسئله، در زبان خیلی راحت‌تر باشه که راجبش حرف بزنیم، اما فکر می‌کنم اون آدمی که بخواد وارد یک مسیر درست بشه، بخواد زندگیش رو ادامه بده با هر شرایطی که داره، میتونه براش الهام بخش باشه این جمله و بهش کمک بکنه که ادامه زندگیش دیگه
پر از سوال و درد و رنج و سختی نباشه که چرا این گونه شد و چرا اون گونه نشد. سپاسگزارم از اینکه در برنامه خودتون شرکت کردید. واقعا افتخاری بود صحبت کردن با شما و یاد گرفتن از شما. امیدوارم که این برنامه مورد توجه شما بیننده‌های عزیز هم قرار گرفته باشه. امیدوارم که این اپیزود برنامه نجات رو دوست داشته باشید. از همه شما تشکر میکنم. گفتنیا رو گفتیم. اگر دوست دارید در برنامه نجات شرکت بکنید، از طریق راه‌های ارتباطی که الان در ویدیو میبینید میتونید اقدام بکنید و میهمان بعدی ما در برنامه نجات شما باشید. یه اخطار بدم به همه عزیزانی که ویدیوها رو برمی‌دارن و در فضای اینستاگرام منتشر میکنن. افرادی که در برنامه ما شرکت میکنن فقط رضایت میدن که گاهی تصویر و گاهی حالا صداشون که همیشه هست در برنامه نجات به صورت انحصاری پخش بشه. اینکه شما میاد این ویدیوها رو برمی‌دارید در فضای اینستاگرام پخش میکنید، عزیزان اینو ما خودمونم بلدیم، یعنی میتونیم این کار رو انجام بدیم. یعنی کاری نیست که بلد نباشیم. هم خودمون صفحه اینستاگرام داریم، چند تا میتونیم منتشر بکنیم، اما به خاطر قولی که به همه عزیزان میدیم این برنامه و این صحبت ها صرفاً در این پلتفرم یعنی یوتیوب پخش میشه و استفاده کردنش در پلتفرم های دیگه غیر قانونیه. میتونیم به صورت قانونی اقدام بکنیم. حتی اگر خودمون این کار رو انجام ندیم، این اختیار رو به همه عزیزانی که در برنامه شرکت میکنن میدیم که خودشون شکایت بکنن از افرادی که از این خط قرمزهای ما عبور میکنن. در نهایت تشکر میکنم از همه شما که همراه ما هستید و ما رو تماشا میکنید. تا برنامه نجات بعد شما رو به دستان پرقدرت پروردگار میسپارم. بدرود، مراقب خودتون باشید.